سلام دوستای هنرمندم، امیدوارم که عالی باشید. من شیدم و تو این ویدیو قراره با هم یه قورباغه گردن دراز گره‌ای ببافیم. برای بافت این قورباغه به 2 رنگ کاموا نیاز داریم: قلاب شماره 3، قیچی، چشم عروسک، الیاف، مارکر، سوزن و دستای پرتوان که بتونن جادو کنن. بریم که با هم جادو کنیم. اول من میام زبون عروسک رو میبافم. 8 تا زنجیره میزنم. از زنجیره دوم شروع میکنم و 7 تا پایه کوتاه میبافم. دو طرف نخم رو به هم گره میزنم. این شد زبون قورباغه من. میام چشم عروسکم رو میبافم. کارم رو با یه حلقه جادویی شروع میکنم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه میبافم. نخ آزاد حلقم رو میگیرم و حلقم رو جمع میکنم. توی رج بعدی میام یه پایه کوتاه میبافم و روی پایه بعدی افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 9 تا پایه خواهیم داشت. یه پایه خوابیده میزنم و نخم رو میچینم. حواستون باشه که ما به 2 تا چشم نیاز داریم. برای دست و پاهاش ما 4 تا نیاز داریم. هر 4 تا رو با این پترن میبافیم. یه گره میزنیم، 10 تا زنجیره میزنیم. از زنجیره دوم کارمون رو شروع میکنیم و 4 تا پایه خوابیده میبافیم. مجدد 5 تا زنجیره میزنیم و از زنجیره دوم شروع میکنیم و 4 تا پایه خوابیده میبافیم. یک بار دیگه این کار رو تکرار میکنیم. 5 تا زنجیره میزنیم، 4 تا پایه خوابیده میبافیم. برمیگردیم روی زنجیره های اصلیمون، اولمون، و 5 تا پایه خوابیده میبافیم و تمام نخمون رو میچینیم. خب من 3 تا قبلا بافته بودم، اینم پای 4ممون. میریم سراغ سرش. کارمون رو با یه حلقه جادویی شروع میکنیم و 6 تا پایه کوتاه روی حلقه جادوییمون میبافیم. نخ آزاد حلقمون رو میکشیم و حلقمون رو جمع میکنیم. توی رج بعد من میام روی هر 6 تا پایم 6 تا افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام یه پایه کوتاه میبافم و تو پایه بعدی افزایش انجام میدم. این کار رو 6 بار تکرار میکنم و در انتهای رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. خب توی رج بعد من میام یه پایه کوتاه میبافم، یه پایه افزایش میدم. بعد میام 2 تا پایه کوتاه میبافم، تو پایه سوم افزایش انجام میدم. این کار رو 5 بار تکرار میکنم و در انتهای رج هم یه دونه پایه کوتاه میبافم. رج بعد من میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و توی پایه 4م افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 30 تا پایه خواهیم داشت. یه پایه خوابیده میبافم و نخم رو قیچی میکنم. خب اینم از سر قورباغه ما. برای بافت بدن من کار رو طبق معمول
قوانین گردبافی با یه حلقه جادویی شروع میکنم. 6 تا پایه کوتاه روی حلقه جادویی میبافم. نخ آزاد حلقم رو میکشم و حلقم رو جمع میکنم. توی رج بعد میام روی هر پایم یه پایه افزایش انجام میدم و در انتهای رج 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام یه پایه کوتاه میبافم و تو پایه بعدی افزایش انجام میدم. در انتهای این رج ما 18 تا پایه خواهیم داشت. تا اینجای کار ما 18 تا پایه داریم. میایم 2 رج پایه کوتاه روی همین 18 تا پایه میبافیم. تا اینجای کار من روی همون 18 تا پایم 2 رج بافتم. اینجا میام این پترنی که میگم رو 3 بار تکرار میکنم و در انتهای این رج ما 15 تا پایه خواهیم داشت. میایم 4 تا پایه ساده میبافیم و یک کاهش انجام میدیم. 3 بار این کار رو تکرار میکنیم و در انتهای رج 15 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام روی همین 15 تا پایه کوتاه میبافم. توی رج بعد میام 3 تا پایه کوتاه میبافم و یه دونه کاهش انجام میدم. 3 بار این کار رو تکرار میکنم و در انتهای رج 12 تا پایه خواهیم داشت. توی رج بعد میام روی همین 12 تا پایه کوتاه 12 تا پایه کوتاه میبافم. توی رج بعد میام یه دونه پایه کوتاه میبافم و یه دونه کاهش انجام میدم. توی این قسمت میام داخل عروسکم رو با الیاف پر میکنم. توی رج بعد میام 2 تا پایه کوتاه میبافم و یک کاهش انجام میدم. در انتهای این رج ما 6 تا پایه خواهیم داشت. خب تا اینجای کار ما 6 تا پایه داریم. 6 تا پایه برامون مونده. بدن قورباغمون شکل گرفته و برای اینکه این گردن بلند رو داشته باشیم ما حدوداً 17 تا 20 سانت متناسب با اون چیزی که خودتون دوست دارید این بافت 6 تا پایمون رو ادامه میدیم. ولی اگه نخواهید به این صورت گردن دراز باشه میتونید توی همین مرحله سر و چشم و زبون و دست و پاش رو نصب کنید. پس 17 تا 20 سانت روی همین 6 تا پایه میبافیم. من گردن بلند قورباغم رو بافتم و توی این قسمت میام یه پایه خوابیده میبافم. میام اضافه نخم رو قیچی میکنم. اگه شما میخواید سر عروسکتون رو به گردنش بدوزید حتما یه نخ بلند بذارید برای این کار، ولی من میخوام بچسبونم به خاطر همین نخم رو یهو قیچی کردم. شما یهو نختون رو قیچی نکنید. خب میریم برای سرهم کردن قورباغمون. خب این قسمت سر عروسک ماست. ما این رو تا میکنیم و زبون رو داخل این قسمت قرار میدیم. این میشه قسمت سر عروسک ما. ما 2 تا چشم بافتیم که این چشمای متحرک رو میچسبونیم روش. بعد پایین چشمامون رو چسب میزنیم یا با دوخت به این شکل روی سرمون میچسبونیم. بچه ببینید من اینجا اومدم از چشم متحرک استفاده کردم، ولی اینجا اومدم با استفاده از نخ سفید و چشم لپه‌ای چشم درست کردم. قسمت پشت چشمش که به همین شکل بافته شده، قسمت داخل چشمش با استفاده از نخ سفید 7 تا پایه کوتاه روی حلقه جادویی زدم و جمعش کردم
و زدم به اینجا. چشم لپه‌ای مشکی رو روش قرار دادم. همین. خب میام دست و پاهای قورباغم رو میدوزم. خب اینم از دست و پاهای قورباغمون. الان فقط مونده که این سر رو به گردن وصل کنیم و تمام. اینم از قورباغه گردن درازمون که میتونید باهاش پرده هاتون رو جمع کنید یا به بند کیفتون به این شکل وصل کنید. تا یه ویدیو دیگه و یا آموزش دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. خدا نگهدارتون باشه. خدا حافظ.